دونالد ترامپ را هیئت داوران نیویورک در پرداخت $130,000 حقی سکوت به هنرپیشه فیلم‌های پورنوگرافی چند هفته پیش از انتخابات پرزیدنتی سال 2016 گمان بر اعلام کرد. ترامپ اتهام قانونشکنی را رد کرد و دادستان ناحیه منهتن الوین برگ دموکرات را به بدنام کردن خود در آستانه انتخابات سال 2024 ایبدار نمود. پرزیدنت جو بایدن را درباره نگرانی‌ها از احتمال نمایش‌های اعتراضی پرسیدند. نه، من درباره اتهام ترامپ گپ نمیزنم. در نیویورک گروه خرد طرفدار محاکمه عادلانه ترامپ در دادگاه شد و در شهرک وست پالم بیچ ایالت فلوریدا که خانه ترامپ نزدیک آنجاست طرفداران او به حمایتش برخاستند. خود ترامپ گفت که اعتراضهای سرتاسری تشکیل میکند. یک تاریخشناس میگوید حالا سوال اساسی این است که اگر اعتراض شد تا کجا صلح‌آمیز یا خشونتبار میشود، چون اشغال کنگره 6 ژانویه سال 2021 از خاطرها نرفته است. به نظر من برای کشورهای دیگر این حادثه یک نقطه چرخش در درک این می شود که تا کجا حال و هوای 6 ژانویه از بین رفته است و یا با نظرداشت پرسش های در زمینه روابط پرزیدنت ها ترامپ و بایدن، انتقال قدرت و هم مقام امروزه پرزیدنت ترامپ همان احتمال بی‌نظمی های شهروندی در امریکا باقی میماند یا نه. چند رهبر جمهوری خواه از جمله معاون سابق پرزیدنت مایک پنس و رهبر فلوریدا رون دسانتیس اتهام ترامپ را محکوم کردند. این هم در حالی است که آنها می توانند رقیب ترامپ در انتخابات پرزیدنتی شوند. از آن که برخی رهبران جمهوری خواه، نه همشان، تنها چند نفرشان اتهام را نخوانده و ندیده تنقیل می کنند، من بسیار ناراحت شدم چون که پرونده بسته است. در تاریخ سیاسی ایالات متحده آمریکا پرزیدنت سابق ریچارد نیکسون قریب بود در خلافکاری متهم شود. سال 1974 زمانی که با خطر ایمپیچمنت یا اعلان ناباوری روبرو گردید، خود از مقام پرزیدنتی استعفا داد. با همین دلیل من از فردا نصف روزی از مقامم استعفا می دهم. برخی کشورهای دموکراتی دیگر مثل کره جنوبی، ایتالیا و فرانسه تحقیق و حتی حبس رهبران سابق را تجربه کردند. نخست وزیر اسرائیل بنیامین نتانیاهو حالا در دادگاه برای فسادکاری محاکمه می شود. تحلیلگر سیسیل شی میگوید حالا فضای سیاسی آمریکا نظر به عهد نیکسون در 50 سال پیش بیشتر احساساتی است و اختلاف در جامعه عمیق‌تر می باشد و از بس که ترامپ توانست در میان بسیار طرفدارانش کشی شخصیت ایجاد کند، خطری به یک بحران عمیق‌تر حقوقی تبدیل شدن این تحولات وجود دارد.